گاهی پیش میاد که بچه‌های ما دیگه به ما اعتماد ندارن. یعنی من و شمای پدر مادر رفتارهایی داشتیم که متاسفانه احساس امنیت و اعتماد در بچه‌ها از بین رفته یا کم شده. موضوع اعتماد در رابطه والد فرزندی بسیار مهم و تاثیرگذاره و من میخوام تو این ویدیو بررسی بکنم که چی میشه که این رابطه و این اعتماد آسیب میبینه و اگر آسیب دید چه کارهایی میتونیم برای بازسازی اون رابطه انجام بدیم تا بچه ما در هر گروه سنی که هست بتونیم رابطه عمیق‌تر و صمیمی‌تری باهاش ایجاد کنیم. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما امروز میخوایم در مورد جلب اعتماد بچه ها صحبت بکنیم. ابتدا میگم با چه راهکارهایی میتونیم اعتماد بچه ها رو جلب کنیم و اگه فرزند شما در هر گروه سنی که هست اعتمادش از بین رفته به دلایل مختلف، انتهای ویدیو رو از دست ندید. اعتماد در بچه ها تدریجی به وجود میاد. پس از نوزادی ما داریم روی پروسه اعتماد کار میکنیم. پدر مادری میتونه اعتماد ایجاد بکنه که احساس امنیت میده و من میخوام چند تا از خصوصیات پدر مادرای امن رو بگم خدمتتون. اولین خصوصیتشون اینه که صداقت و شفافیت دارن توی رابطه. حتی بچه‌های خیلی کوچیک هم رفتارهای صادقانه رو تشخیص میدن. پس اگر مثلا فرزند ما میپرسه که چرا شبا نباید دیر بخوابیم، به جای اینکه بگیم صحبت نکن راجع به این چیزا، اینا قانون خونه است، تو به موقع بخواب، میتونیم در حد سنش خیلی صادقانه و شفاف بهش توضیح بدیم. مثلا به یه بچه 4-5 ساله میتونیم بگیم که وقتی ما میخوابیم به موقع مغزمون و بدنمون استراحت میکنه و فردا انرژی بیشتری داریم. پس شفافیت و صادقانه رفتار کردن، سوالهای بچه ها رو اینطور جواب دادن یا توضیحات کوتاه خودمون بهشون اگر بدیم کمک میکنه توی اعتماد سازی. مورد بعدی ثبات رفتاریه. من تو ویدیوهای قبلی خیلی به این نکته تاکید کردم. زمانی که ما قوانینمون یا واکنش‌ها، ریاکشنامون نسبتاً ثابت هستن، یعنی در یک موقعیت یکسان تقریباً یکسان رفتار میکنیم، بچه ما تکلیفش روشنه. ولی زمانی که به اصطلاح مودی رفتار میکنیم، طبق هیجانات خودمون ریاکشن میدیم، بچه ما بلا تکلیفه و این رابطه توش احساس امنیت وجود نداره. پدر مادری که ثبات رفتاری دارن، بلا تکلیف نیست فرزندشون و احساس امنیت داره، ناشی از این احساس امنیت اعتماد در رابطه وجود داره. خصوصیت سوم اینجور والدین شنونده های خوبی هستن. یعنی بدون قضاوت میتونن به بچه هاشون گوش بدن. یعنی خصوصیات یک شنونده خوب رو دارن. اگر کودک تو خونه هست هم قدش میشن، هم اندازش میشن و باهاش صحبت میکنن. حتما نگاه فیس تو فیس یا چشمی دارن، وسط صحبت بچه نمیان، قضاوتش نمیکنن، راهکار بهش نمیدن. خیلی خوب میتونن گوش شنوا برای کودک، نوجوان یا جوانشون توی خونه باشن. خصوصیت بعدی حمایت در مواقع نیاز هستش. یعنی این پدر مادرها پاسخگو هستن به نیازها، خصوصا در مواقع خاص. مثلا اگر اشتباهی بچه کرده بدون اینکه سرزنشش بکنن، این پیام رو بهش میدن که اشکالی نداره، ما کنارت هستیم تا این اشتباه حل بشه، ما حمایت میکنیم. یا اگر توسط خواهر یا برادر یا یکی از دوستانش داره مورد تمسخر یا اذیت و آزار قرار میگیره، پدر مادر حمایت میکنن، مراقبش هستن و بهش راهکار میدن. پس پاسخگو هستن به نیازهاش. خصوصیت بعدی اینه که محیط امن و بدون ترسی رو براش ایجاد میکنن. وقتی محیط امن هست و ما نمیترسیم، یعنی میتونیم سوال بکنیم، پرسشگر هستیم، کنجکاو هستیم و بدون ترس و نگرانی میتونیم افکارمون رو به زبان بیاریم، میتونیم از احساساتمون حرف بزنیم. خصوصیت بعدی که این پدر مادرها دارن، قضاوت نمی‌کنن، سرزنش هم ندارن. هیچ بچه کامل نیست، ولی این پدر مادرها یاد گرفتن تمرکزشون رو به جای نقاط ضعف و ایرادها بذارن روی نقاط مثبت بچه‌ها و در مورد نقاط ضعف دنبال راهکار باشن، هم خودشون هم به بچه‌هاشون راهکار یاد بدن. پس از تنبیه و داد و بیداد و سرزنش و قضاوت کردن بچه‌ها خودداری میکنن. مثلا به بچه‌ای که امتحان علومش رو خوب نداده، ما میتونیم بگیم که خب بیا با هم فکر کنیم ببینیم که چه کاری میتونی بکنی که درس علومت هم مثل بقیه درسات نمره خوبی بگیره.
پس بدون سرزنش و قضاوت و تنبیه میتونیم دنبال راه حل باشیم. اینجوری اعتماد در رابطه ایجاد میشه. و مورد بعدی عمل کردن به قول و قرارها هستش. اگر میخوایم بچه‌ها رو ما حساب بکنن، باید به قول و وعده هامون عمل بکنیم. حتی قولای کوچولو. مثلا عصر با هم نقاشی میکشیم، آخر هفته با هم میریم پارک. حتما همین قول و وعده های کوچیک رو هم باید عمل بکنیم. و مورد آخر احترام به استقلال عمل و انتخاب هاست. وقتی ما برای انتخاب بچه‌ها، برای آزادی عملشون ارزش قائل هستیم، داریم اعتماد سازی میکنیم. پس از انتخاب‌های کوچیک هم شروع میکنیم توی کودکی. مثلا برای کار دستیت میخواید رنگ قرمز رو استفاده کنی یا آبی، امروز دوست داری کدوم جورابتو بپوشی؟ یا گاهی وقتا ازش سوال بکنیم که مثلا دوست داری امروز عدس پلو درست بکنم یا ماکارونی؟ پس پرسش هایی که ازشون انجام میدیم یا انتخاب هایی که بهشون اجازه میدیم داشته باشن میتونه اعتماد رو ایجاد بکنه توی رابطه. قبل از ادامه ویدیو یه نکته کوچیکی خدمتتون بگم و اونم اینه که طبق آمار یوتیوب حدوداً 50% از دوستانی که ویدیوها رو مشاهده میکنن عضو یا سابسکرایب همراز نیستن. شما میتونید دکمه کنار لوگوی همراز رو که مشترک شدن یا سابسکرایب هست بزنید و عضو و همراه همیشگی ما بشید. اگر زنگوله کنارش رو به صورت آل بذارید برای شما نوتیفیکیشن میاد و در جریان قرار میگیرید، میتونید سریع ویدیوها رو مشاهده بکنید. و اما میخوایم ببینیم که اگر بنا به هر علتی اعتماد توی رابطه از بین رفت، چطوری میتونیم اون رو بازسازی کنیم. یادمون باشه که بازسازی اعتماد یعنی ایجاد یک رابطه جدید. پس حتماً به صبر نیاز داره، به تلاش و مداومت نیاز داره، به تایم و زمان هم نیاز داره. خسته نشیم، حوصلمون سر نره. نیاز داره که صبوری بکنیم تا احساس امنیت رو به رابطه برگردونیم. حالا ببینیم چه کارهایی انجام بدیم تا احساس امنیت بیاد توی رابطه و ناشی از اون اعتماد سازی دوباره صورت بگیره. یکی از مهمترین کارها و اولین قدم اینه که مسئولیت کارامون رو بپذیریم. یعنی اینکه عذرخواهی کنیم. خیلی صادقانه، خیلی راحت به دخترمون بگیم که من بابت عصبانیت اون روزم معذرت میخوام، اشتباه کردم. به پسرمون بگیم که بابت رفتاری که داشتم هفته قبل، ماه قبل، عذرخواهی میکنم، اشتباه کردم. قدم دوم اینه که رفتارهای اشتباه قبلی تکرار نشن. زمانی عذرخواهی واقعیه که ما برای انجام ندادن اون رفتار تلاش بکنیم و فرد مقابل ما اینو ببینه که دیگه اون رفتار رو انجام نمیدم یا واقعا دارم سعی و تلاشم رو انجام میدم که کمتر انجام بدم. پس از این لحظه رفتارهای اشتباهمون رو که اول ویدیو عرض کردم شناسایی بکنیم و دیگه اونها رو انجام ندیم. قدم بعدی اینه که اجازه بدیم فرزندمون از احساسش بگه. پس اگه از ما ناراحت، عصبانیه، از یه رفتار ما متنفره، از یه فکر ما، از یه اکت ما حالش بد میشه، اجازه داشته باشه اونها رو خیلی صادقانه به ما بگه. ما مقابلش نیستیم. یه مهارتی داریم به اسم مهارت همدلی. نیاز هست وقتی بچه ما داره از احساساتش میگه، یعنی یه شرایط هیجانی و ایموشنالی داره، ما سکوت بکنیم، بهش گوش بدیم و فقط یک جمله میتونه به اون کمک بکنه و به رابطمون. اونم اینه که متاسفم برای اینکه این احساس رو در تو ایجاد کردم. حتما وقت هست و بعداً راجبش صحبت میکنیم. نیاز نیست که الان صحبت بکنیم یا از خودمون دفاع بکنیم. مورد بعدی اینه که گفتگوی صمیمانه داشته باشیم. یعنی با سوالهایی که میپرسیم به بچه‌مون بگیم که میشه به من بگی کدوم حرف من باعث میشه که تو اینقدر ناراحت، عصبانی بشی، تحقیر بشی. خودمون ازش سوال بپرسیم، ازش مثال بخوایم و فضا رو باز بکنیم برای گفتگو کردن. و مورد آخر تغییر عملی هستش. یعنی اینکه دیگه منتظر اکت فرزند ما. دیگه خیلی مهمه که از ما عمل ببینه و ببینه که ما داریم برای اون تغییر چقدر اقدام میکنیم و واقعاً
تفاوت رو مشاهده بکنیم. یه نکته‌ای هم داره در انتها اینو میگم، اونم اینه که جدای از این رفتارهایی که داریم انجام میدیم، حواسمون به تحکیم رابطه باشه. یعنی رابطه‌ای که توش یکم احساس امنیت و اعتماد اومده پایین، نیاز هست براش یه ذره تلاش بشه. پس این کارهایی که گفتم رو میکنیم. به غیر از اینها من پیشنهاد میکنم که فعالیت‌ها، اکتیویتی‌های 2 نفره رو حتما انجام بدیم که فقط میخوایم به لذت برسیم. منظورم مثلا درس خوندن نیستش. میخوایم به لذت برسیم با این فعالیت‌ها. پس هر چیزی که بچه ما دوست داره. اگر نقاشی کردنه، باهاش نقاشی بکشیم، وقت بگذرونیم. اگه صحبت کردنه، دوست داره اون با ما حرف بزنه، بهش گوش بدیم. اگه دوست داره با هم آشپزی بکنیم، دوست داره با هم دیگه سینما بریم، هر کاری که اون دوست داره رو انجام بدیم. این غیر مستقیم کمک میکنه که رابطه ما رابطه پررنگ‌تری بشه. و جمله آخر این که یادمون باشه تو هر رابطه عاطفی، مخصوصا رابطه والد فرزندی، احساس امنیت بسیار مهم و تاثیرگذار هست و حتما باید برای اون احساس امنیت و احساس اعتماد تلاش بکنیم. ویدیویی داره به شما پیشنهاد میشه. من اونجا طبق چند پژوهشی که بررسی کردم چند تا آیتم رو گفتم برای داشتن یک فرزند شاد. حتما این ویدیو رو ببینید و برای داشتن بچه‌های شاد و پر انرژی تلاش کنید.